به نام نگاهدار آسمان بیستون، ارادتمند تک تک شما دوستان در کانال یوتیوب کالج باستانی، رضا ابراهیمی هستم، ارادتمند شما خوبان. دوستان گرامی، سوالات متعددی هست راجع به نور سبز. دوستان بسیاری میان و سوال میکنن که من خودم یا شخص دیگه‌ای در یک مکانی نور سبزی رو مشاهده کردیم، این نور سبز یعنی چی؟ ببینید دوستان، در رابطه با اینکه آیا چنین نوری وجود داره یا خیر، بله وجود داره. ببینید، شما مطمئنن اگر جزر و مد رو ندیده باشید، مطالبی رو راجع به جزر و مد مطمئنن شنیدید. در اثر جزر و مد، پدیده جزر و مد، آب دریا میتونه 1 متر نیم متر بالا و پایین بیاد. دلیل جزر و مد دوستان، فعل و انفعالاتی هست که بین زمین و ماه انجام میشه. خب در همون لحظه‌ای که پدیده جزر و مد اتفاق میفته، این ساطع شدن نور سبز هم میتونه ارتباط داشته باشه به فعل و انفعالاتی که بین ماه و زمین هستن. حالا چطور؟ ببینید، موقعی که ماه شب 14 یا بدر، ببینید ماه قمری رو، شما تقویم قمری رو نگاه بکنید، 12 ماه قمری داریم. هر ماه قمری یک روزش میشه روز 14 ماه قمری. اون روزی که 14 ماه قمری هست، ماه به صورت کامل و حالت توپ کامل هست، اونجا میشه بهش میگن ماه بدر یا ماه شب 14. شما اگر زمانی که ماه کامل باشه و ماه بدر باشه و طبق تقویم قمری نگاه بکنید، ماه 14 قمری هست، اگر تشریف ببرید در مکانی که باستانیه، سعی بکنید تپه‌ای رو پیدا بکنید مشرف بر اون مکان باستانی. شما 12 شب به بعد اگر دقت لازم رو داشته باشید و از اون قسمت بالا به اون زمین با شیب 15 درجه اگر نگاه بکنید، مطمئنن بعد نیم ساعت، 1 ساعت، 2 ساعت نوری رو به صورت سبز رنگ که از زمین ساطع میشه رو خواهید دید. حالا اون نور دلیلش چیه؟ وقتی که اجسامی در داخل زمین باشن دوستان، با توجه به پدیده جزر و مد، اون ماه روی اون اشیاء درون زمین تأثیر خودش رو میذاره و اون نور به صورت زاویه 45 درجه از دو جهت خارج میشه، یعنی به این صورت. اگر اون اشیاء باستانی در این قسمت باشه، در زاویه 45 درجه به این طرف و زاویه 45 درجه به این طرف نور ساطع میشه. شما اگر 2 نفر باشید و به محض رویت نور از بالا به پایین، 1 دونه چراغ لیزری بسیار ارزون، از بالا 1 نفر به اون قسمت نور لیزر رو بزنه و نفر دوم حرکت کنه به سمت اون نور سبز، مطمئنن شما با اختلاف 10 متر 20 متر مکانی که اونجا شیء ارزشمندی دفن هست رو پیدا خواهید کرد. برای اینکه شما جانماییتون دقیق تر بشه، نیاز به موارد دیگه‌ای پیدا خواهید کرد، اما میخوام بگم حد و حدود اون شیء رو با استفاده از همون نور میتونید پیدا بکنید. پس دوستان، اون نور سبز حاصل فعل و انفعالات بین زمین و ماه هست و درستم هست. لایک و سابسکرایب یادتون نره. ممنونم از شما که وقت گرانبهاتون رو به بنده دادید. رضا ابراهیمی هستم،
باز هم مثل همیشه دعای همیشه امضای خدا پای تمام آرزوها و رویاهای زیبای شما خوبان. حق نگهدار.